ادب دوستان، خیلی مخلصیم، خیلی خوش برگشتید به ویدیو دیگه. امروز پرشن هستم. هر جا که هستید سلامت، جذاب و خفن باشید دوستان. یک سری چمپیون و نمیدونم از این داستان ها در قالب سی پی رایگان قبلا به بازی اضافه شده بود که هم میدونم بچا چمپیون شما دیوایس خوب و تیم میت خوب نداشته باشید عملا گرفتن سی پی رایگان غیر ممکنه. پس غیر اونچنان هم سی پی رایگان نیست. الان با ایونت سامر سیل یک عدد سی پی رایگان مشیدی به بازی اضافه شده. شما میتونید 1000 تا و غالبا بیشتر 1000 خورده ای سی پی رایگان از خود بازی بگیرید، کاملا رایگان. یک کوچولو باید وقت بذارید. بریم سر آموزش کامل گرفتن سی پی رایگان. جالبه. ببین بچه‌ها اینجا الان لول طولو اینجا شما داخل اینجا که بیاید اکانت خام که بسازید بچه اینجا واردش بشید. این بهتر شد که از این زاویه بهتون نشون بدم. این اکانت خامه، ساخته شده و صرف سی پی هم داره. خب خیلی جذاب. شما وارد اکانت خام که بشید میتونید گردونه رایگان بزنید با ایونت هایی که هست. گت مور که بزنید یه سری ایونت براتون باز میشه. ایونت اولش گفته کات پوینت رو نگاه کن، یه گو میزنی اینجا واسط باز میشه، بک میزنی دوباره میای داخل این گردونه، یه دونه واسط باز شده کلیم میکنی، خیلی زیبا. یه دونه از این گردونه میتونی بزنی. دوباره گفته ویو بتل پس، بتل پس رو نگاه کن، اینجا یه دونه گو میزنی، گو رو که زدی واسط بتل پس این سیزن میاد بالا، نگاهش میکنی فقط در حد نگاه کردن. نگاهش که کردی نیاز به خریدنش نیست، برمیگردی دوباره سمت گت مور، یه دونه دیگه کلیم داده بهت. ایونت سومش نوشته پرچیس، خرید، به درد نمیخوره. بای بتل پس به درد نمیخوره. سی پی بخره به درد نمیخوره. دی 2 روز شماره 2 میگه ویو استرام باکس، یکی از استرام باکس ها رو نگاه کن. استرام باکس ها رو یکیش میری رندوم باز میکنی، استرام باکس انیمه رو نگاه میکنی، برمیگردی دوباره روی اکانت، دوباره اینجا دوباره این هم کلیم میکنی. ایونت شماره 2 گفته ویو سیلز رو نگاه کن، دوباره گو رو میزنی، بخش سیلز واسط میاد بالا، این بخش سیلز اینجا رو نگاه میکنی، یکم همش نگاه میکنی، بک میزنی، اینجا دوباره واسط باز میشه، کلیم میکنی. ایونت شماره 2 گفته پرچیس به درد نمیخوره، سی پی خرج کن به درد نمیخوره. روز 3 هم هنوز نیومده چون 2 روزه اکانت ساخته شده. الان شما 4 دور از این گردونه رایگان میتونید بزنید. حالا خوبه شانس نیارم کلا سی پی رایگان نگیرم. اگر هم سی پی رایگان نیاورید روز سوم بازم یه سری ایونت داره، اون موقع دیگه میتونید بگیرید. حالا ما 2 روز بریم تست کنیم میتونیم سی پی رایگان رو در بیاریم از توشه. یه دونه کوپن داد که فایده نداره. دور 2 مثلا چطوری؟ آی بنازم من یه دونه کلا 20 سی میخوام واسه این کاری که میخوام انجام بدم. گرفتمش. بذار 2 دور دیگه هم بزنم. بتل پس آورد بالا که اصلا به درد من نمیخوره. 28 که منفی دارم چیکار؟ برو به سلامت. یه دور دیگه هم بزنیم از این، چون فکر نکنم دی 40 تا رو بده. احتمالاً نده 40 تا رو. اگه بده خوب واسه ایونت در آیندهش. نه. دو کوپن داد. حالا من 20 سی پی دارم روی اکانت خام. با این 20 سی میتونم چیکار کنم که روی اکانت اصلیم 1000 تا رو بگیرم؟ میام تو بخش دوباره سامر سیلز، یه سری کارت اومده اینجا. تو بخش گو تو سواب میزنم، یه سری ایونت اومده. میگفته یه دور از گردونه این، یکی از این گردونا بزن. من گردونه گرا رو انتخاب میکنم واسه زدن. وارد گردونه گرا میشم، یه دور از گرا میزنم. حالا از گرا بهم چی میده اینجا؟ مثلا بهم یه دونه رفت رو گانش، یه لحظه یه دونه کالین کارت به من میده، مهمم نیست. دوباره بک میزنم، میام دوباره توی این گو تو سواب بخش دومش، دوباره گفته میک پرچیس فرام دی سامیت تریس، میام داخل سامیت تریس گردونه AK 117 از من یه دونه دور میزنم. یه دورم از این خرید زدم، جفتش هم کالین کارت به من داد. الان 2 تا شانس دارم واسه گرفتن 2 تا کارت. 2 تا کارت، یکیش اینه کلیمش میکنم. بهم یه دونه دختره رو داد، اون قبلی هم دختره گرفتم. کاش لژند به من بده، پسر لژنداش خوبه. او گور به من داد. حالا این کارت ها بهش درد میخوره. این کارت ها رو باید جمع کنید. اینا رو روی این اکانت که نه، روی اکانت اصلیتون میدید اینجا. برای اکانت اصلیتون شیرش میکنید بچه. میاد روی اکانت اصلیتون. روی اکانت اصلیتون هی اکانت خام میسازید، هی اکانت خام میسازید. واسه اکانت اصلیتون هی شیر میکنید تا جایی که تموم این کارت ها رو بگیرید. 4 تا از این، 4 تا از این، 4 تا از این. وقتی این کارو کردید بهتون 1000 تا سی پی رایگان میده، به اضافه 1 2 3 4 5 6 8 دور چرخش از این گردونه. 8 دور چرخش از گردونه این. یعنی اگر سفید باشید ممکنه اصلا اسکین لژند رایگان بگیر روی اکانت اصلیتون، یا حتی
LCAR بگیرید یا حتی 15 تا کوپن بگیرید، کارت متیک گان و اسکین آپگرید بگیرید، گان اپیک بگیرید یا حتی 50 تا سی پی رایگان دیگه هم بگیرید. واقعا میصرفه. حسین باگش برطرف شده فکر کنم. وقتی همه اینا شد 4 از 4 روی اکانت اصلیت، این بخش باز میشه. این بخش نوشته 1000 تا سی پی رایگان، اینو کلیم می‌کنید. بعد 12 تا کارت داشته باشی از این کارت. این کارتا به دردت میخورن. شانسی بهت میده از اینجا. اگه شانست خوب باشه لژندری بهت میده، شانست بد باشه اپیک میگیری. هر کارتی گرفتی شیر میکنی روی اکانت اصلیت. حالا من دو تا دارم. دو تاشو باز میکنم. ای تکراری داد به من. دو تا گور به من داد. بچه ماش بهتره. مثلا اینو میخوام مستقیم از همینجا باز کنم. بهم میده همینجا کریتشو باز کنم. دوباره این گربه رو به من دادی، دهنت سرویس برام کن. گربه دوست ندارم عزیزم، یه چیز جدید بهم بده. توف تو ذاتت. توفتون ذاتت. این یکم باز کن. این دفعه گربه بدی واقعا دستت ناراحت میشم. دفعه یک لژند بده به من. دمت گرم. کارت لژندری پس این رایگان من گرفتم. خیلی واسه گرفتن این شما بری اگه میخوای کارت اصلیشو بگیری گردن فول کنی. خب یه دونه از اینجا گرفتیم، یه دونه از اینجا گرفتیم، یه دونه از اینجا، یه دونه از اینجا. بریم بازش کنیم یکی یکی. بریم یکی یکی بازش کنیم. چرا ایونت مثلا باز نمیشه؟ این لودات این پایینه. دو تا دارم یکی یکی باز. دو تایی زدم اون سری خوب نبود. این دفعه یه دونه لژند دیگه هم از این پایینا بهم بدی من خوشحال میشم سر این یکی. کامera سنسیتیویتی واسه کدومه؟ بابا این گربه رو نده. تو رو پدرت گربه نده به من عزیزم. گربه به من نده. من بچه گربه ها میفروشم. گربه ها میفروشم. ای توفت ذاتی دلغک دکتیج. روشن کنم اینجا شاید چیز جالب به من داد. برقمت کلاس دارم دیگه نمیتونم دور بیام. اوه کارت جدید گرفتم. پس در این چیه؟ سوسماره ماهی نمیشه. الان 6 تا کارت مختلف اکانت خام گرفتم. 12 تا کلا کارت میخواد. نسترا رفتم. اینم هفتمیش. به نظرم تا الان 7 تا کارت مختلف از 14 تا کارت مختلف گرفتم. یعنی خیلی از 12 تا کارت مختلف خیلی جلو. کلیم یه اوپن یه لژندری من بده. ای بابا این دختر 100 دفعه من دادی یزید. یه لژندری من بده. نه باید از اینجا باز کنم لژند نمیده. الان من چون فرند دارم نشون میدم شیر میکنم. فرندم اومد برای تاها شیر میکنم. زیرم قرار شد مرده. بچه من یه دقیقه دیگه رفته چتمون سریع بزنم اینا رو. یه لژند خوشگل من بده. گل پسر اینقدر نده. این چه اسمی سمیه این دن سرویس که از این لژندا رو من بده. دلغک. ای دوباره گوربا داد. خب اینا رو از کجا بیارم؟ ویدیوشو میذارم ببین. خب آقا برقم میره احتمالاً دیگه. آخر استریمه. مرسی که تو استریم بود دوستان. ان شاء الله فردا را ساعت 1 استریم هستیم. بله رفت.